در ادامه ویدیوهای پیشین در این قسمت در مورد یکی از کاربردهای خیلی مهم دایره مور صحبت خواهیم کرد و اونم بحث تئوری‌های شکست است که ما باید بتوانیم تشخیص بدهیم این سازه‌ای که تحت بار قرار گرفته تحت چه شرایطی دچار فیلیر خواهد شد. معیارهای ما برای شکست این گونه مواد چگونه است؟ Fracture Criteria، معیارها یا for failure، برای شکست. خب خیلی بحث مهم میستی که به نظرم این که مواد ما چه مقدار در مقابل این بارها مقاومت میکنن و از اینکه آیا محکمترین مادهی که مقاومترین مادهی که در جهان ساخته شده چی هست؟ حالا میتونی یه سرچی بکنید، ولی گرافین جز اون موادی است که با توجه به اون ساختاری که داره بسیار مقاوم است. ولی دو قسمت تقسیم خواهیم کرد و این دو قسمت رو جداگانه هر کدوم دو تا معیار شکست مناسب برای خودش رو ارائه خواهم داد و در ادامه مثال حل خواهیم کرد از داستانی که داریم. پس دو دسته ای که داریم، شماره یک الان شما صفحه میبینید که معیار بیشترین تنش برشی برای مواد داکتایل هست. دسته دوم و شماره دو معیار بیشترین انرژی له شدگی مجدداً برای مواد داکتایل و دسته و انشالله در ادامه برای مواد بریتل صحبت خواهیم کرد. این هم دو تا معیار بیشترین تنش عمودی و معیار مور کلون هم بهش میگم، مورس کریتریا رو با هم دیگه خواهیم داشت و در انتها مثال حل خواهیم کرد. یه لازم هست اگر حالا یک مقدار ابهام دارید مطالب مقاومت یک رو یه مرور کوچولویی بکنید، ولی من سعی میکنم حالا خلاصه اینجا اشاره بکنم به همین داستان. مورد اول، بسم اولی اشاره باید به منحنی تنش کرنش داشته باشیم. من این کوچولو برای یادآوری آوردم که اگر من منحنی تنش رو در محور عمودی قرار بدم و کرنش رو در محور افقی و ماده رو تحت تست کشش قرار بدم و منحنی رو رسم بکنم، اگر ماده من از نوع بریتل باشه یا تورد باشه، بدین گونه دوچار شکست خواهد شد و بدون اینکه وارد ناحیه پلاستیک بشه دوچار شکست خواهد شد. اما اگر ماده من از نوع داکتایل باشه، چنین منحنی رو خواهید دید که یک ناحیه تقریبا خطی رو طی خواهد کرد و پس از اون وارد ناحیه پلاستیک خواهد شد که اینجا حالا دو جور خودش رسم می‌کردیم. یک پدیده‌ای به نام نکینگ رو مطرح می‌کردیم و می‌گفتیم که ترو استرس داریم که به این شکل مشاهده می‌کنید و یکی هم که این پایین هست و مساحت‌های زیر این منحنی‌ها نماینده انرژی بودن که اون قسمتی که قبل از شکست باشه بهش میگن تافنس، که اینا قبلا هم یادم اشاره کردم، مساحت زیر این منحنی تنش کرنش تا قبل از شکست و مساحت زیر این منحنی در ناحیه الاستیک که اینجا هستش، این قسمت هست، به این ریزیلینس گفته میشه. و خب شیب منحنی هم داره اهمیته. شیب منحنی در ناحیه الاستیک رو با یک کمیتی به نام این نمایش میدادیم. با توجه به اینکه ماده از قانون هوک تبعیت میکند، این نکته رو من دارم اشاره میکنم. و حالا بس بود که این ناحیه‌ای که از اونجا به بعد دیگه این رابطه الاستیک زیر سوال میشه، سوال میره کجا هست؟ خب اگه خیلی روشن باشه که هیچی، معلومه دقیقاً. اگر نباشه یه مقدار آفست در منحنی به اندازه 0.2% ایجاد میشد و بعد یه خطی به موازی اون رسم میشد، محل تلاقیش با منحنی جایی بود که این دیگه از اونجا به بعد ما این خط باشی به ثابت رو دیگه نمیتونستیم در نظر بگیریم. یه مرور خیلی کوتاهی روی این قضیه بود. فعلا داریم در مورد مواد داکتایل صحبت میکنیم که دو تا معیار همونجوری که گفتم در این داستان ارائه خواهیم داد، که اولی به معیار ترسکا معروف هست. حالا ان شاءالله در دروس طراحی اجزا و مطالب بعدی اینها رو بیشتر بهش خواهیم پرداخت. و دومی تنش های معیار ون میسز هستش که یا فون میسز بهش در قسمت دوم. این هر جفت اینها برای مواد داکتایل هستن. معیار اولی که در اینجا داریم میگه تنش برشی حد اکثری که در ماده ایجاد میشه باید کوچکتر باشه از حد تسلیم بار محوری. اینجا هستش که دایره مور وارد بازی میشه و کاربرد شما میتونید دیگه به عینه درک بکنید. وقتی میگم تنش برشی حد اکثر، خب بیشترین تنش برشی چگونه محاسبه میشود؟ داشتیم در مطالب قبلی که اگر هر دوتاش مثبت باشه، تو اینجا دقیقا به همین دو حالتی که اینجا را اشاره کردم، اگه هر جفتش مثبت باشه، در اون حالت شما مقدار تای ماکسیمومتون نصف اون بزرگتره میشه.
در نتیجه اینجا نگاه نوشته هر دو مثبت باشه، سیگمای با فرض اینکه سیگمای مقدار بزرگتر باشه. و اگه یکی منفی یکی مثبت باشه، این حالت ایجاد خواهد شد که مقدار ماکسیموم شما جمع این دوتا تقسیم بر دو، یا شعاع این دایره‌ای که اینجا میبینید خواهد بود، چون یکیش منفیه اختلافش میشه دیگه در حقیقت. و سیگما بی منهای سیگما مهم نیست، مهم اینه که این قدر مطلق گذاشتم اینجا دیگه، اون شاع دایره هستش که داریم اینجا. پس بدون توجه به اینکه این تنش حد اکثر چی میتونه باشه و میدونید شما چی باید باشه، این باید کوچکتر باشد از حد تسلیم بار محوری. خب سیگما وای دوم هست دیگه، و اگر که یک بار محوری فقط وارد بشود، مقدار حد تسلیم ما سیگما وای دوم. تو فصلهای ابتدایی درس مقاومت هم با همین مطلب شما آشنا میشید. و سیگما وای دوم خواهد شد. طبعا این دوتا اگه از این کوچکتر باشند، دو حالت خواهیم داشت. اگه سیگما ای و سیگما بی هم علامت باشند، در آن صورت این دعا با هم ساده میشه و به این حالت خواهیم رسید. و اگر که یکی مختلف العلامت باشند، اختلافشون باید از سیگما وای کوچک باشه. اگه من همین رو روی محورهای افقی و عمودی رسم بکنم، در نهایت یک ناحیه امن در داخل یک 6 زل اینجا مشاهده خواهید کرد شما. 1 2 3 چون 6 تا زل داره الان دیگه، ناحیه وسطی هست. این ناحیه وسط جایی است که بهش میگیم ناحیه امنه، یعنی مشکلی بابت شکست سازه نخواهیم داشت. حالا در ناحیه اول مثلثاتی سیگما ای و سیگما بی با هم علامت هستند، و همچنین در ناحیه سوم. نه من باید از این استفاده کنم، قرار باشه این از این کوچکتر باشه، داخل یک مربع قرار خواهم گرفت که در این ناحیه مربع جایی است که این مقدار هرچی من کجا باشم از مقدار سیگما وایی که از لای این مربع هستن کوچکتر خواهم بود. هم سیگما ای هم سیگما بی هر جفتش کوچکتر خواهند بود. و اگر در ناحیه اول و سوم مثلثات، در ناحیه دوم و چهارم مثلثات چون مختلف العلامت هستند، اختلافشون باید از سیگما وای کوچکتر باشه. و الان من کاری به علامتش هم ندارم، تاکید ما اینه که ما به علامت کار نداریم، الان اینجا قدر مطلق رو داریم بحث میکنیم. خب اگه من قرار باشه اینو رسم بکنم، یک خطی میشه به این شکل که سیگما وای رو در روی دو محور به هم وصل میکنه. شما هر نقطه‌ای در اینجا داشته باشید، مقدار اختلافشون از سیگما وای کوچیکه. مثلا اگه یه نقطه‌ای من چه می‌دونم اینجا داشته باشم، شما سیگما وای سیگما ای و سیگما بیش با هم دیگه یکی هستن، خب اختلافش صفر میشه که کوچیکتر. مثلا اگه ناحیه اینجا داشته باشم، مقدار سیگما بی بزرگتری داره اما سیگما ایش نزدیک صفره، ولی به هر حال چون هنوز یه کوچولو فاصله داره، خیالمون راحته که این داستان ارضا شده. یا البته میشه گفت یه معادله خط دیگه، خیلی ساده اگه من بخوام به شما بگم، یک معادله خط خواهد بود که نواحی زیر این مقادیر روی این جایی که دقیقاً سیگما ای با سیگما بی برابره، چون شیب این خط 45 درجه است. زیر این اختلافشون کمتره، بالای این اختلافشون بیشتر. و ناحیه داخل یک چنین 6 ضلعی که بهش میگن ترسکاز هگزاگون، هگزاگون یعنی 6 ضلعی، ترسکام که معیارش هست، یا این یکیش. مورد دوم که در همین فضا تعریف میشه، معیار بیشترین انرژی له شدگی هست. انرژی له شدگی اون انرژی که لازم هست ماده جذب کنه تا دچار تغییر شکل بشه رو بهش میگن. و معیار ما اینه که اون حد اکثر انرژی له شدگی در واحد حجم که اثبات میشه برابر است با 1/6 سیگما ای به توان 2 سیگما بی به توان، اینا رو دارید شما، خلاصه کوچکتر باشد از انرژی له شدگی لازم برای تسلیم در ماده در یک تست کشش. تست کشش اجرا میکنید، انرژی له شدگی نیاز هست تا ماده دچار تسلیم بشه. خب اینا رو اگر محاسبه بکنید با فرض اینکه سیگما ای برای همین رابطه، شما اگه سیگما ای و مساوی سیگما وای بذارید، تسلیم برسیم دیگه، تنش تسلیم اینجا، سیگما بی رو هم صفر بذارین، یعنی چه یک چنین نامساوی رو ایجاد خواهد شد که سیگما ای و سیگما بی تنش های اصلی ماده هستند و مقدار و این جی هم که مودولوس اف ریجیدیتی بهش گفته میشه اسمش، همین تمام. این اگر من این شرط رو بخوام ارضا کنم، 6 جی ها با هم ساده میشن، یک چنین نامساوی ایجاد خواهد شد. و اگه من میگفتم اینو شما این شرط ترسکا رو رسم بکنید، شما یک چنین 6 ضلعی باید ایجاد میکردین، چون دو ضابطه ای بود دیگه، هم علامت مختلف العلامت. پی ناحیه دوم و چهارم خط میشه به این حالت، و در ناحیه اول و سوم یه مربع میشه. اما اگه اینو بگم رسم بکنید که یه ضابطه ای هست، شما اینو بخواد به نظر شما این چه شکل هندسی است؟ حالا پایینش تو صفحه مشخصه که چیه، میتونی عدد دهی بکنی، یعنی رو محور افقی سیگما بی صفر بذارید، سیگما ای همون سیگما وای میشه.
مثبت منفیه، یعنی یه دونه این نقطه یه دونه این نقطه. و اگر سیگما ای رو صفر بذارید، سیگما بی به توان دو، سیگما وای به توان دو، من فعلا نامساوی رو کار ندارم، من دقیقا مساوی میذارم که ببینم اون مرز بین ناحیه امن و ناحیه‌ای که شکست درش رخ میده کجاست. پس دارم مساوی رو بررسی میکنم. مشابه همین که اینجا اشاره کردم که گفتم اگه اینو مساوی بذارید شما رسم بکنید یه چنین خطی میشه دیگه. و بعد اصولا وقتی نامساوی هست شما اول مساویشو حل کنید، یه مرزی بسازید، حالا بگوید چه حالتی داخلشید چه حالتی بیرونش هستید. اون میتونید شبیه چیزی که در پایداری هم میشه همین کارو میکنید، میگیم ما ناحیه ناپایدار و پایدار اون مرزشو تو کمانش انشالله تو فصلای فصل قبل داشتیم، مثلا تو بحث مکانیک سرعت اینا همین کارو میکنیم. ما مرز رو بررسی میکنیم که مساوی بذاریم دیگه، اون یکی هم میشه. پس اینم این نقطه ای هم که اینجا میبینم اتفاقا سیگما وای هست و خیلی این شبیه از این جهت شبیه اینه، چون اینم هر چهار تا نقطه ای که با محورها تقاطع داشت مقدار سیگما وای بود. اما وقتی من معادله پایینی رو رسم میکنم در حقیقت یک بیزیس دیگه، میدونید که بیزی میشه این و بیزیس که به این حالت میاد، من سعی کردم که خوب بکشم، میاد از این نقاط چهار تا نقطه ای که مشخص کردم رسم عبور میکنه، از داخلش یک بیزی شکل میگیره خلاصه، که نواحی داخل این بیزی جایی است که ناحیه امنه و خارج اون جایی است که شکست در سازه ایجاد میشه. و این حالا این بیزی رو اگه شما همزمان با اون شش بچی که در قسمت قبل داشتیم در یک منحنی رسم بکنید این شکل پایینی میشه، که خب میخوایم با هم مقایسه بکنیم دیگه، ببینیم الان کدوم اینا محافظه کارتره، کدومش سخت گیرانه تره. نکته اینجاست که اینا همشون از یک چهار تا نقطه‌ای که رو محور اونجا مشخص کردم هر جفتشون از این چهار تا نقطه عبور میکنن، جایی که هم دیگه رو قطع میکنن که اتفاقا این چهار نقطه باشه و البته دو تا نقطه بیرونی. این در اینجاها فرقی نمیکنه از کدوم شما استفاده بکنید، اما در حالت کلی وقتی نگاه میکنین اون بیزی مساحت داخلش که ناحیه امن هست بزرگتره. یعنی شما اگه معیار فون میسس که دومی هست، این معیار فون میسس استفاده بکنید، ناحیه امن بزرگتری رو پیش بینی کردید، در نتیجه آسانگیرانه تره. اما در سایر حالات خب روش ترسکا، معیار ترسکا، ناحیه امن کوچکتری رو پیش بینی میکنه و سخت گیرانه تر و محافظه کارانه تر عمل خواهد کرد. حالا اینجا اتفاقاً من یه عددی رو روی شکل نشون دادم به شما، نیم ساز ناحیه دوم و چهارم مثلثاتی رو اگر تقاطع بدید این دوتا نقطه‌ای که اینجا هست رو مقایسه کنید، یکیش برابر ما نیم خواهد شد. خب منطقیه دیگه، اینجا تو این رابطه بالا کجا بود اینجا، اگه من نیم ساز رو رس کنم محل تلاقیش با این خط اینجا نیم میشه دیگه، ولی با این بیزی اگر بعد تقاطع بدید، یعنی جایی که مقدار سیگما بی و سیگما ای یکسان و قرینه هم هستن، تو این رابطه ارضا بذارید سیگما ای با سیگما بی قرینه است، یکیش دو یکیش منفی دو مثلا، و این هم چون مختلف العلامت هستن به همین منفی از بین میره، سه تا سیگما به توان دو میشه، یه سه میره تو مخرج میشه سیگما وای به توان دو تقسیم بر سه. اگه رادیکال بگیرید مقدار 577000 که من اینجا نوشتم به دست خواهد اومد. و این داره به شما میگوید که اگر از ترسکا استفاده کنید نیم سیگما وای، اگر از این یکی استفاده کنید 577000 سیگما وای، یه مقدار فون میسز آسان گیرانه تر عمل میکنه، که حالا اگر از نتایجی که تو جداول وجود داره و نتایج دقیق استفاده کنید مقدار همون یه چیزی بین 55% تا 0.6. حالا میخوایم یه مقایسه کنیم ببینیم کدوم اینا واقع گرایانه تره، کدوم سخت گیرانه و آسان گیرانه رو بحث کردیم. این به نظر میرسه تر معیار فون میسز جوابهای واقع بینانه تری رو ایجاد بکن، که اتفاقا این معیاری که اینجا مشاهده میکنید شما برای حالتی است که اگه یادتون بیاد مربوط پیچش هست دیگه، که مقدار سیگمای مینیمم قرینه مقدار سیگمای ماکسیمم هست، و اگه دایره رو رسم بکنیم، من سعی میکنم درست بکشم، تقریبا یه چنین چیزی ایجاد خواهد شد که این ور اگه مثبته این ور قرینش خواهد بود و منفی خواهد شد، که اتفاقا این عدد 55.6 از برای پیچش به دست آمد. و یه نکته دیگه هم که روی این شکل باید نشون بدم در اینجا برمیگرده به همین بیان گرافیکی نسبت به دایره مور، که اگه من اینو بخوام رسم کنم این دایره مور من باشه و مقدار تسلیم رو بخوام رسم کنم باید یه اندازه یه چنین خطی بالاترش بکشم و مقدار تنش برشی حد اکثر این نقطه بالایی این دایره هستش که اینجا مشاهده میکنی. این اگه کوچکتر باشه از سیگما وای دوم، پس به اندازه سیگما وای دوم باید برم بالا
یه خط بکشم. میگم این دایره من تا زمانی که نقطه بالاش لمس نکنه این خطو، این مقیار بحث امن، ناهی امن من خواهد بود، شبیه آن چیزی که در داخل این شش وجهی داشتیم و اینجا به این شکل میشه اینو بیان کرد. اینا مجموعه مواردی بود که برای مواد داکتایل داشتیم. حالا برای معیارهای دیگری که برای مواد ترد با هم دیگه ان شاءالله مرور خواهیم کرد، دو مورده که یکیش معیار بیشترین تنش عمودی. این در قسمت قبل ما بر اساس تنش برشی تصمیم گرفتیم که ماده تسلیم میشه یا نه، در اینجا بر اساس تنش عمودی و تنش‌های هیدروستاتیک که به تنش‌های عمودی مرتبط باشن این قسمت، بله، که در مورد بحث تنش‌های برشی صحبت کردیم، تنش برشی حداکثر و تنش‌های هیدروستاتیک روی تسلیم تاثیرگذار نبودن، ولی در این به خاطر همون خطی هم که به دست اومد، اتفاقا این خط خط افقی شد و بر اساس محور عمودی که تنش برشی هست پای ریزی شد، ولی در اینجا ما تنش های نرمال وارد بازی میکنیم و موادی مثل بتون، سرامیک، شیشه، اینا جز مواد ترد دستبندی میشن و در اونها شکست بدون تسلیم رو خواهد داد. در این دست مواد تنش های هیدروستاتیک داره اهمیت میشه. و البته این نکته پرانتز باز بسته هم که برخی مواد هستن که میزان بریتلنسشون یا تردیشون تابع دماست، یعنی در دماهای پایین بریتل میشن، مثل معروفترین مثالش بدنه کشتی تایتانیک هست که در وقتی دما وارد آبهای سرد اقیانوس شد، دما افت کرد و ماده بدنه کشتی تبدیل به یک ماده ترد شد و همین تغییر رفتار مکانیکی باعث ایجاد یک چنین فاجعه‌ای شد. اولین مورد رو با هم دیگه بررسی میکنیم که معیار بیشترین تنش عمودی هست، شماره یک، میگوییم مقدار قدر. ما اصلا با علامتش کار نداریم. مثلا تو ناحیه اول مثلثاتیش هر جفت اینا مثبتن، اینجا تو بالا هم داشتیم اینو فرق نمیکنه، تو اینجا هم میگیم میگیم هر جفتشون اگه ناحیه اول باشیم مثبت میشن، که شبیه همینی میشه که الان با هم دیگه بحث کردیم، ولی تو ناحیه سوم هر جفت اینا منفی هست. ما قدر مطلقشو کوچکتر از سیگمای وای قرار میدیم، البته اینجا هم قدر مطلقشو کوچکتر از سیگمای وای در ناحیه دوم و چهارم قرار میدیم. در اینجا هم میگوییم قدر مطلق از سیگمای این دفعه یو کوچیک باشه، سیگمای یو التیمیت استرنگث هست، که در اینجا من براتون اینو نمایش دادم، این جاییست که دیگه ماده دوچار فرکچر خواهد شد. و اگه اینو من رسم بکنم، فرض بزرگی که توی این منحنی هم داریم اینه که فرقی نمیکنه که ماده در کشش باشه یا در تراکم. ببین من قدر مطلق رو دارم بحث میکنم، میخواد کششی باشه میخواد تراکمی باشه، ولی به نظر شما آیا اگر یک ماده ای داشته باشم که روی بدنش یک چنین ترک یا کرکی شکل گرفته باشه، یه میکرو کرکه، یعنی خیلی ترک کوچکی است که ممکنه رشد بکنه، آیا رشد این ترک در کشش بیشتره یا در تراکم بیشتره؟ یک کاغذی رو شما یک تکه کوچولویی یک برشی روش ایجاد کنید و شروع کنید بکشیدش، یه بارم تراکم ایجاد کنید، در کدوم اینا این ترکی که برشی که رو کاغذ ایجاد کردیم بیشتر تأثیر گذار است؟ طبیعتا در کشش. در این معیار اول که به معیار کولون معروف هست، ما تفاوتی بین کشش و تراکم نداریم، به خاطر همون یک مربع خواهیم داد، چه در ناحیه اول باشید هر دو از نوع کششی باشه، چه در ناحیه سوم باشید هر دو از نوع تراکمی باشه، و چه در دو ناحیه که یکیش تراکمی، نه هر جفتش نه فرقی به حال ما نمی‌کنه، یک مربع رسم خواهیم کرد که از لاهش دو برابر سیگما یو هستند، دو برابر سیگمایو، و میگوییم اگه از این کوچکتر باشد این اتفاق خواهد افتاد، به معیار کولوم میگن. اما طبیعتا در وقتی که شما کشش در ماده ایجاد کنید، این ترک هایی که در داخل بدن وجود دارن در کشش خیلی راحت تر میتونن رشد بکنن تا در مواقعی که شما تراکم ایجاد میکنید. به خاطر هم به نظر میرسه مقدار التیمیت استرس رو من باید در کشش و در تراکم متفاوت با هم بکشم که معیار بعدی ایجاد خواهد شد. و البته این نکته دیگه هم بگم که وقتی چنین حالتی ایجاد میکنید، نزدیک نوک ترک نقطه ایست که تمرکز تنش داریم، وارد ناحیه پلاستیک خواهد شد. و ولی در مواد ترد چنین خاصیتی وجود نداره. مورد دوم طبیعتا بر همین اساس طراحی خواهد شد که معیار کولون هست، که میبینید ناحیه امن که در داخل این حالا شیش وجهیه هر چیه اسمشو میذارید قرار میگیره، این کوچکتر هست در ناحیه اول مثلثاتی، که اینجا ما هر جفتش کشش داریم، اینجا هر جفتش مثبته کشش داریم. خب طبیعتا کشش گفتیم سخت‌تر هست، ترک ها رشد بیشتری بهش میگن کرک گروس، رشد ترک،
که خیلی هم سریع انجام میشه. حالا رشته ترک با سرعت مافوق صوت داریم، مادون صوت داریم، سابسونیک داریم، سوپرسونیک داریم، خیلی داستانهای جذابی اونجا مطرح میشه. ولی به هر صورت ما اینجا هر چی که هست، این ناحیه که در داخل اینجا قرار داره، به خاطر اینکه در کشش هستیم کوچکتر است نسبت به این ناحیه که در هر جفت اینها در حالت فشاری هستند. و در این دوتا ناحیه دوم و چهارم که بینابینی هست، خب ناحیه وسط رو داریم، خیلی شبیه منحنی ترسکاست دیگه، شبیه اینه. فقط تفاوتی که داره اینه که مقدار محل تقاطع با عرض از مبدا و طول از مبدایی که داریم یکی نیست. خب این مقدار سیگما یو در تنشن، سیگما یو در تنشن یه مربع، یکی سیگما یو در کمپرشن که سیگمای مقدار نهایی در تراکم بزرگتره. در نتیجه این زل، این مربعی که اینجا هست بزرگتر از این زلی است که در اینجا داریم. و در نواحی سوم و چهارم شاید شبیه به فون میسز هست که در اینجا مشاهده میگه حالت انحنایی تو مون. این نقاط قرمزی هم که اینجا صورتی رنگی که میبینیدم مربوط به داده های تجربی است که وجود داره، که حالا مثلا سعی کردیم اونجا بگیم که کدوم اینجا مثلا این حالت از وسط اونا عبور میکنه. این هم اونجور چیزیست که نواحی که داده هایی که وجود داره رو میبینید که این قرمز ها اینجا کاملا روی اینا هستن، روی اینجا هم اینه، ولی در اینجای انحنایی پیدا میکنه. به این شکل بهم میگن معیار مور، یا معیار مور کلون هم گفته میشه، ولی معیار مور شاید معروف تر است، که تنش نهایی در کشش و تراکم متفاوته. من اینجا تمام اشاره کردم این کرکی که گفتم، ترکی که وجود داره تأثیر بیشتری دارن وقتی که شما در کشش باشید. و دیگه نوک ترک هم که ناحیه پلاستیک رخ نمیده رو اشاره کردم، که البته خب برای سادگی این دو نقطه‌ای که اینجا مشاهده میکنید و با یه خط صاف و هم دیگه وصل میکنن، چون این انحنایی که ایجاد میشه این مقدار جای بحث داره که این انحنا چجوری است. چه مثل این شکلی که اینجا میبینید در ناحیه دوم و چهارم یک خط مستقیم بین این دوتا نقطه وصل میشه که شکل به لحاظ هندسی قابل پیشبینی و قابل رسم باشه. این چیزی که روی شکل میبینید بهش میگن envelope of safe stress state. envelope یعنی چیزی که در بر میگیره، احاطه کننده، ناحیه‌ای که در بر میگیره اون جایی رو، مثل شما خیلی نامه رو میذارین داخل پاکت دیگه برای اینکه این امن بره برسه به مقصد. اون حالت تنشی که امن هست رو در داخل این شما پیچیدید، این ناحیه سی در داخل. اینا به این میگن معیار مورکلون. میتونیم به نظرم دیگه مثال حل بکنیم که یه حالت تنش در یک نقطه از ماده داکتایل، از نوع داکتایل هست داده شده که مشخص 40 از نوع تراکم، 80 از نوع کشش و 25 هم برشی است که اعمال شده. نتایج تست کشش چیزی که گرفته شده رو اون قطعه، تنش تسلیم رو 250 مگاپاسکال پیش بینی کرده. ضریب اطمینان این حالت با دو معیار بالا، یعنی اگه چنین حالت تنشی به یک قطعه وارد بشه که در این حالت تسلیم بشه، چه مقدار شما هنوز ضریب اطمینان دارید، چقدر حاشیه امنیت دارید، سیفیتی مارجین دارید، که مقدار اوریج رو محاسبه خواهید کرد. دیگه این قسمت شما باید دایره مور، اول تحلیل دایره مور انجام بدید، مقادیر تنش‌های اصلی سیگما ای و سیگما بی رو به دست بیارید و بعد با توجه به یکی از این معیارهایی که چون از نوع داکتایل هست اون دو تای اول، بر اساس من معیار فون میسز رو اینجا انتخاب کردم، تحلیل کنید ببینید چقدر فاصله دارید تا حالتی که تسلیم ایجاد بشه. بعد دایره مور رو رسم خواهیم کرد، مقدار نقطه X رو اول تعیین خواهیم کرد چون مثبت زیر محور باید رسم کنیم به اندازه 25 واحد، و مقدار 80 رو مشاهده میکنید برای اینکه نقطه X ایجاد بشه، و نقطه دیگری که ما داریم به اندازه 40 واحد از نوع منفی است، یعنی در قسمت چپ این محور عمودی من الان مشاهده میکنید اینجا، و این هم محور افقی من است. در سمت چپ قرار خواهد گرفت، نقاط X و Y رو به همدیگه متصل میکنید، مرکز دایره مور به دست خواهد اومد، دایرتون رو تکمیل میکنید و به راحتی شما میتوانید با داشتن مقدار مرکز دایره که اوریج هست، این 80 منهای 40 تقسیم بر 2 20، این فاصله ای که اینجا کوچولو هست این 20، و شعاع دایره رو هم به راحتی با توجه به این قضیه فیثاغورس 65 مگاپاسکال به دست بیارید. تنش های اصلی میشه یه دونه شعاع از مرکز برید جلو، یه دونه شعاع از مرکز برید عقب، یعنی 20 به علاوه 65، 20 منهای 65 که یکی 65 مگاپاسکال و دیگری منفی 40 و سیگمای بی منفی 45 مگاپاسکال به دست خواهد اومد. اینجا حالا شما باید تعیین کنید که از کدوم معیار میخواهید استفاده، یا میدونید که از اون دو تایی که گفتم کدوم سخت گیرانه تره، کدوم انتظار دارید که مقدار
ذریب اطمینان بالاتری ازش به دست بیاری. فعلا معیار بیشترین تنش برشی رو اینجا من تعیین کردم که مقدار تنش برشی yield میشه 250 تقسیم بر 2. اینجا 250 تقسیم بر 2. من اجازه بدید مروری بکنم فرمولا رو برای اینکه یادآوری بشه. در مورد تنش اینجا هستیم که بعد اینجا اینو الان دارم تشکیل میدم و میخواهم از این معیار فعلا ترسکا استفاده بکنم که جواب به دست بیارم، که مقدار نصف و تشکیل خواهید داد. مقدار ماکسیموم تنش برشی به کمک دایره مور برابر با شعاع دایره خواهد بود که 65 مگاپاسکال هست، مشاهده میکنین، و از اینجا 125 رو با 65 مقایسه میکنین. قرار ما بر این بود که این از این کوچیک باشه، که هست. حالا بحث ما اینه که چقدر کوچیک‌تره. این دو تا رو اگه تقسیم کنی، یعنی با فاصله تقریبا دو برابر، 1.92، شما یه سیفتی مارجین حاشیه امنیتی اونجا دارید. معیار فون میسز رو اگه بخواید انجام بدید از این باید استفاده کنید. بحث کردیم که این سمت چپ تساوی، سمت دوم دیگه مستقیما جاگذاری کردم دیگه، اینکه سیگما وای تقسیم بر اس اف، یعنی به جای اینکه تنش تسلیم من یه عددی باشه مثل 250، بحث اینه که اگه چقدر باشه هم باز این تسلیم ایجاد نمیشه. شما تو کیس قبل اگه به جای 250 شما تقریبا حالا دو بگیر نصفش هم میداشتید، باز تسلیم رخ نمیداد. این یعنی که یه حاشیه امنیتی دارید. اینجا هم من به جای سیگما وای تقسیم بر اس اف قرار میدم و این مسئله رو حل میکنم. این که مشخصه ضرب تقسیماش به نظر نکته خاصی نداره. سیگما وای داده، این اس اف از اینجا 2.19 به دست اومد، یعنی با معیار فون میسز شما ذریع حاشیه امنیت بیشتری به دست آوردید و اون مقداری که از این دایره این مقاشق اینجا هست داستان ما، که شما اگر از فون میسز استفاده کنید ناحیه بزرگتری رو برای عدم شکست در اختیار خواهید داشت، در اینجا سیفتی فاکتور بالاتری هم خواهید داشت. که اگر رو شکل بخواید همین رو نمایش بدین، این سیگمای وای رو مشاهده میکنید که اینجا رسم شده و همچنین یعنی هر 4 تا نقطه‌ای که اینجا میبینید مقادیر سیگمای وای هستن. من کشیدم 250 همش 250 و میخواهید اینو این دفعه اینجا با هر دوتاشو مقایسه کنید. شما سیگما یکی از تنشاتون 85، دیگری منفی 45، پس 85 باید بیادیم و 45 باید بیاد پایین. شما در ناحیه چهارم مثلثاتی هست، یه نقطه ای میشه که مبدا وست کنین امتداد بدید. محل تقاطع این خطی که رسم کردید با دو منحنی ترسکا و فون میسز نماینده اون حاشی امنیت شما خواهد. برای مثال سیفیتی فاکتور به کمک یک میشه، او مبدا هست، تی این نقطه اینجاست و ام نقطه اینجاست، که او تی یعنی مبدا مختصات اگه وز کنیم به اینجا تقسیم بر او، اچ جاییست که شما هستید توش، چون داخل این داستان انولوپ ما هستید، داخل پاکت هستین، در اینجا شما الان دوچار شکست نخواهید. حالا بحث ما اینه که این چقدر داخله، یعنی هر چقدر فاصلش تا این مرز بیشتر بشه خب بهتره. شما اچتون اینجاست، مبدا اینجاست، او اچ رو تو مخرج قرار خواهید داد در هر دو حالت. صورت یه بار میشه او تی، یعنی نقطه من اچ اینجاست، یکی هم اینجاست، از او هم که اینجاست، از اس اف ترسکا خواهد بود و دیگری که این بیرون هست برابر او ام خواهد بود، که نسبت او تی به او اچ یا او ام به او اچ همان دو عددی خواهند بود که در قسمت قبل به شکل جبری به دست آوردم، در اینجا به شکل هندسی همون نتایج رو به دست آوردیم.